یکی از لذت‌های این زندگی لحظه‌ایه که ما شجاع میشیم و ورای ترسمون عملی رو انجام میدیم. اون لحظه بسیار زیباییه. یکی از لذت‌های این دنیا پذیرش خودمون با تمام ترسایی که داریم و دوست شدن با خودمونه و ترسامونه و انجام دادن اون کاری که باید انجام بدیم حتی اگه میترسیم. ترس یک احساس طبیعیه، در واقع کهن الگوی زیستی انسانه. یک احساس بسیار بسیار مفیدی که اگر در انسان وجود داشت شاید نسل انسان منقرض میشد. حالا اینجا من میخوام فلسفی و عرفانی ببینم موضوع رو، میگم الان زوده. شما هر چی رو خودت سرمایه گذاری بکنی منفعتش رو در طول عمرت داری میبینی. ببین چقدر آموزش مهمه، ببین چقدر یادگیری مهمه. طلای واقعی به ظاهر نیست، به لباس نیست، به لوکسگرایی نیست، به موبایل من، به ساعت من، به لباس من. اینا به من ارزش نمیده. ارزش واقعی این دوتاست. یا عقل، دانش، آگاهی، مهارت، یا دل دریایی، دل بزرگه. اینا میشه فرد ارزشمنده. اینی که با ساده ترین لباس بدون مو میاد وامیسته سخنرانی میکنه، 40 سال آدم لذت میبره، کیف میکنه، در باب عشق میگه، در باب خدا میگه. رو چه چیزی میخواید حالا سرمایه گذاری بکنید؟ حالا وقتی که به مادیات رسیدیم سرمایه گذاری روابط حسنتون میخواید بکنید، رو اعتبارتون، رو شرکتتون، رو خدمتتون، رو رابطه عاطفیتون، رو فرزندانتون، چی کار میخواید بکنید؟ بررسی آنچه که پیش بینی میکردید انجام بشه، باجتینگ بهش میگن بودجه. با واقعیت ممکن که صورت گرفته به اصطلاح بهش میگن مغایرت گیری. مثلا من بودجه کردم در کل سال 40 تا کتاب بخونم، واقعیت شده 42 تا. یا بودجه خیلی پایین تر بوده یا عملکرد من بهتر از پیش بینیم بوده. آدم مرحله بعد از این رو میرسه به خودشکوفایی. می‌دونی چرا؟ چون دیگه اصلا فراغ بال داری، آرامش داری، نمیخواد بدوی، نمیخواد تلاش کنی، نمیخواد هرس بخوری، نه کسی در سطح اهمیتته، صبح تا شب هر کاری دلت میخواد میکنی. وقتی که یه مدت گذشت میگی آمدنم بهر چمون و از رفتن من سود و زیانی نبود. سرمایه گذاری یا مسیر ثروتساز یا آموزش مالی به این معناست که مصرف رو در حال حاضر کاهش بدهیم به امید اینکه در آینده مصرف بیشتری بکنیم و اگر نتوانستیم برای وراث بذاریم. بنابراین تو لحظه‌ای که من میخوام ملک مصرفی رو بخرم بتونم مدت خریدمو ببرم بالا، بدم رهن، حالا سال دیگه اجاره کنم، رهن رو اضافه نکنم، از این کار کنم با همسر دوتایی، بعد رهنو بدیم بریم بشینیم خونم. فوقش خونمون رو 2 سال مستاجرم نشسته فداش سره، یخ نیست آب بشه، گاز زدنش هم سخته، مصرفش هم خیلی مشکله. بنابراین این کار چیه؟ قشنگه. ما ریسک رو 2 نوع میدانیم، ریسک سیستماتیک، ریسک غیر سیستماتیک. ریسک غیر سیستماتیک رو میشه با افزایش مهارت و دانش و آگاهی کم کرد. اما ریسک سیستماتیک به ذات زندگیه، اینکه احتمال داره یحتمل اتفاقی برای من بیفته ولی فرض من فرض تداوم زندگیه. اون ریسک همه جا هست. اگر ریسک نظامی صورت بگیره تو هر نقطه کره زمین همه جا هست. اگر ریسک سیل زلزله همه جا هست. ما میایم که ریسک‌های سیستماتیک رو با یک سری از ابزارهای عاقلانه کاهشش میدیم. مثل چی؟ آفرین، مثل بیمه آتش سوزی، سیل، زلزله فلان برای خونت اگر کردی که بنازم بهت، نکردی همین الان انجامش میدی. از یه جا به بعد فرصت از دست رفته مادی نیست قربون شکل ماهت بشم من. تأثیریه که میتونی تو زندگی دیگران بذاری، اثر هنریه که میتونی خلق کنی، محصولیه که میتونی به وجود بیاری، زندگی میتونی ببخشی، زندگی ایجاد کنی، امید ایجاد کنی، ایمان ایجاد کنی. هر چقدر میتوانید نسخ مالی، سرمایه گذاری های بزرگ روی خودتون و روی دارایی های ارزشمند انجام بدید. هر چیزی که سقف نداره من خیلی دوست دارم. زمین خدا سقف نداره، ذهن شما سقف نداره،
حافظه شما سقف نداره، یادگیری شما سقف نداره. دارم به شما راه و مسیر ثروت زندگی رو عرض می کنم. این ویدئوی آموزشی حاکم کتت میکنه که دوره مسیر ثروت ساز یعنی چه؟ در این نقطه که تورم هست راحت تر میتوانم به موفقیت های مادی برسم. در این نقطه که در حال توسعه هست راحت تر میتوانم به موفقیت های مادی برسم. این رو از برادر کوچکتون که اکثر نقاط دنیا آشنا و دوست و برادر و خواهر داره بپذیرید. شما تا به امروز مسیر اشتباهی رو طی کردید اگر از خودتون راضی نبودید. شما دائم در بیرون جویای موفقیت و دستاورد بودی، در درون نبودی. و این اصل مهمی که تمام ما بر تمام عالم هستی تاثیر گذاریم رو نمیدانستی یا بی توجه بودی. باید تبدیل به چنان موجودی بشی که تأثیرت رو مشابه تمام موجودات کره زمین خودت هم احساس بکنی. تا امروز تأثیری بی هدف از نقطه‌ای به بعد تأثیری با هدف. اصلا جالب بنده به شما عرض بکنم، من در علوم مالی نمیتونم ادعایی داشته باشم، چون هر کسی در علوم در هر علمی وقتی خیلی غوطه ور میشه انقدر شوکه میشه، انقدر معجزات الهی رو میبینه، انقدر زیبایی های خلقت رو میبینه که خود به کوچک بودن خودش پی میبره. خب ولی هر چی تو علوم مالی بیشتر عمیق میشم میبینم چقدر تعاریف دقیق و درست بوده. میگه ارزش امری ذهنی است، این دقیقاً علم اقتصاده. همینجا داره میگه تو نمیتونی پس حسابش بکنی. من نادان دانشجو مالی تماما در تمام مقاطع تحصیلی از دیپلم، فوق دیپلم، لیسانس، فوق لیسانس، دکترا دنبال این بودم ارزش رو بسنجم و یک آدمی مثل فیشر رو به عنوان معلم اول ارزش گذاری که ارزش فعلی جریانات نقدی آتی هر چیز برابر است با ارزش آن چیز میپرستیدم. درآمدی که داری باید تلاش بکنی رشدش بالاتر از تورم باشه. یعنی اگه تورم 40%، شما رشد درآمدت باید بالاتر از تورم باشه. چطوری؟ من نمیدونم. خواسته ای که داری باید بهش برسی. اگه نیاز مهارت، تسلط، مدرک، آگاهی تو افزایش بدی، تجربت کلاس آموزشی داره، دیگری باید بگیری، مدرکی بگیری، جای مؤسسه‌ای بری، دیپلم حرفه‌ای بگیری، هر چی که هست من نمیدونم. تو اگه اگر اون چیزی که میخوای واقعا درست بخوای و درست انتخاب کرده باشی که باز میگم ممکنه تغییر بکنه در طول زمان، تو همون بره مهمه چقدر میخوایش و چقدر ارزشمنده، براش همه کار تو چارچوب انسانیت و اخلاق انجام میدی. مطلب بعدی رشد هزینه ها که نه، سطح زندگی ثابت تا رسیدن به استقلال آزادی مالی، تا رسیدن به اون زندگی که دوست داری. ما چون تورم داریم هزینه هامون ناخودآگاه زیاد میشه، ولی سطح زندگی نباید زیاد بشه. وقتی درآمد رشدش از تورم بالاتر باشه، سطح زندگی ثابت باشه، هزینه‌ت به فرض به میزان تورم رشد میکنه. پس انداز شما همیشه جاری و ساریه و رشد خوبی داره. حالا اینو باید بیای سرمایه گذاری بکنی متناسب با دانش، شرایط، روحیات. رشد بازدهی سرمایه گذاریت هم باید بالاتر از تورم باشه. اگر این چطوری بستگی به خودت داره، هرچی ارزشمندتر بشه این کارو به راحتی میتونی بکنی. دنچه شما داری یه مسیر خیلی خوب طی میکنی، همزمان دانشت داره زیاد میشه، ثروت مادیت هم داره زیاد میشه، سرمایه‌ت هم داره زیاد میشه. سرمایه وقتی رشدش با دانش همزمان توی مسیر طولانی مدت ادامه داره، نتیجه خیلی خوبی داره. میگن هدفی که میخوای تعیین بکنیم بایستی هدف شما اسمارت باشه. به صورت در واقع انگلیسی اسمارت یعنی هوشمند باشه. اما هر کدوم از این حرفا نشون دهنده یک کلمه انگلیسیه. اسش یعنی اسپسیفیک، یعنی مشخص باشه. انسان برای اینکه در زندگیش بدونه داره چیکار میکنه و خوشحال باشه و خوشبخت باشه و به اون چیزی که دوست داره واقعا برسه،
باید یه چرایی محکمی برای خواستش داشته باشه. سوختش باید سوخت عشق باشه، سوخت خوبی باشه. خواستش باید خواسته قلبیش باشه، خواسته فکریش باشه، خواسته واقعیش باشه و بتونه براش تلاش بکنه و هر روز انگیزه مضاعف داشته باشه تا برنامه رسیدن به هدفش رو مو به مو اجرا بکنه، متعهد باشه، استمرار داشته باشه، منظم باشه و به اون هدفش برسه. حالا اون هدفی که میخواد داشته باشه چند تا ویژگی دیگر هم باید داشته باشه، اما این ویژگی هایی که میخواد داشته باشه قرار نیست فقط با داشتن اینها به هدفش برسه ها. و این هم ایرادی نداره، من در حال حاضر یه هدفی دارم و بهش میرسم، بعد میفهمم که هدفم اشتباه بود و مجدد هدف دیگری. ایرادی نداره یه هدف در یک سنی برای من بزرگ بوده بهش رسیدم و الان میفهمم که چقدر کوچک خواستم و چقدر کم خواستم و الان اهداف بالاتری دارم. اینها تماما نشان دهنده رشد و تغییر و مسیر موفقیت. پس این که من بیام به خاطر چیزی که غیر قابل سنجشه چنان چیزی رو از دست بدهم که قابل سنجشه، خیلی کوته بینم و خیلی دنیام کوچیکه ها، خیلی ارزش خودم کوچیکه ها. وقتی من حاضر میشم 2 میلیارد تومان به تبع شرایط شغلی و جایگاهی که دارم از مزایای شغلیم استفاده کنم و اسم و رسمم رو بزنم نابود بکنم، یعنی ارزش من، ارزش جایگاه من، ارزش پست من، ارزش خدمت رسانی که من میکردم انقدر نبوده، این بالاتر از اون بوده که من اینو انتخاب کردم. ما در مجموعه آموزشی رشد فلسفه آموزشیمون این هستش که بر حسب دانش و تجربه و مهارت و تراوشات ذهنی دانش، آگاهی انتقال میدهیم تا دنیامون بزرگتر بشه، ذهنمون بزرگتر بشه، ارزش خودمون بالاتر بره. قائم به یادگیری هستیم و مطالعه و دانشجو هستیم و ز دانش دل پیر برنا بود، توانا بود هر که دانا بود. خود بنده برادر کوچکتون دانشجو هم داریم با هم دیگه جویای دانشیم، دانش رو جویا هست، یاد میگیریم ارزشمون رو بالاتر. هرچی ارزشتون رو بالاتر ببرید تو مسائل مالی، تو مسائل زندگی، تو مسائل روابط عاطفی، روابط تربیت فرزند، ابعاد مختلف زندگی براتون زیباتر میشه، ارزش چیزها رو بهتر میتونید درک بکنید. قیمت همه چیز رو همه میدانند، اما عده معدودی هستن که ارزش هر چیزی واقعی رو میدانند.